سلام رفقا، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به کانال افلاجیته بنگ. من افشین گیمر هستم. امروز دوباره اومدیم آنباکسینگ 3 عدد 3 تاس، یعنی این فن گیمینگ کنترل چی بهش میگن؟ کنترلر دهنم نمیچرخه. GFK120M ARGB هستش. حالا ببخش اگه اشتباه خوندم و اینو من سه شنبه خریدم اگه اشتباه نکنم و امروز که شنبه است رسیده. برو بریم برای آنباکسینگ. این فن قیمتش 909,000 تومن بود که منم دیگه چند تومن یه پولم تموم شد. اون فنی که اون روز گرفته بودیم اون 4 تا رنگ کاستوم داشت که اگه دیده باشید رنگ سبز، زرد و قرمز و تا رنگ کلن داشت. برو بریم سراغ آنباکسینگ. دیدم صداش چه حس خوبی داره، چیزی که بخوای بگی. حالا من که بگی تو چقدر خوبی داشت فن قبلی دوباره فن داری. من دیگه بچه کاملا یکم خوبی داشتم. برو بریم سراغ آنباکسینگ فن. امیدوارم این لحظه برای همتون اتفاق بیفته. برو بریم. خب رفقا چطورید؟ ما اومدیم. اینم فن ماست عوض گونده است یکم هم سگینه. رفقا من که از اون چیزای آنباکس ندارم که مثلا باید سر آنباکس با کارت میم آنباکس میکنم. لحظات برای همون پیش بیاد. خب اینجاش هم میزه بزنیم. اینجاش هم باید سانسور کنم، گیرنده و اینا هم نوشته. خب برو بریم. این کامپیوتر ببخشید. امیدوارم این با این کارت دارم چیز میکنم، آنباکس میکنم، یوتیوب مثلا نگه این مشکل داره یا ویدیو رو پاک کنم. امیدوارم هیچ مشکلی پیش نیاد. دارم من که نشون میدم. برو بریم. بسم الله. شکرت. اینجاش هنوز باز نشد. پلاستیکش شده. برو بریم آقا. لیتس گو. به بوش کنم. من دیگه باید شد تازه کنم. اگه ویدیو چیزی نپسندیدید ببخشید، دوستتون. این چیه الان اومده؟ من بکنم که نشکنم مثلا. او نه یه چیز توش هست. بله دوباره نامه این کامپیوتر. واو چی نوشته؟ خرید خوب حال خوب. نامه رو بذار بعدم باز کنم. نامه فرستادم. بذار اینیم اول هیچی نیست. بذاریم کنار. اینم همینطور بکنم. اینطور. کی بشه بچه ها درآمدزایی رو فعال کنیم انشالله. کارت گرافیک رو با هم آنباکس کنیم. امیدوارم صدا بیاد، صدای ویدیو. اینم همینطور. من ایناش که مثلا باز میکنم شد صدا. اینم میذاریم اینجا. اینا رو گذاشتم که فشار چیزی رو بسته نده. بسم الله الرحمن الرحیم. سنگین
ناموجودم شده بود. حالا من میگم خرید اینترنتی نمیکنم زیاد، ولی خب میگم یعنی ببینید چقدر اومدن شاید همه اینطوری میکنن، مثلا چقدر اومدن زیرش چیز گذاشتن که فشار بسته نره. خب رفقا اومدیم با فن، چقدر کوچولو احساس میکنم توی جهش گرین. بله وای اینجاش بازه، اینجاش گذاشتن که باز. دمتون گرم بچه که نگاه میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای امید خودت. ببخشید بچه مثلا اینجا گذاشتم چیزو، اینجا گوشیو خب جای دیگه نذاشتم، کیس جا بود. برو بریم. بچه اگه چیزی میخواید تلاش کنید و به خواستتون برسید. اوه فن رو ببین، جعبهش رو ببینید، شطرنجی بزنم زور میکنه، شطرنجی حتی اینا احساس هم میشه، نه اینکه بگید عکس باشه. خب برو بریم آقا، برو بریم. اینا شو من بکنم یه چیز. دارید میبینید؟ بسم الله. بازم میگم بچه امیدوارم برای همتون همه چیزی سینگش بتونید بکنید و عشق کنید. خدای امید خودت. اوه جهه رو میبینید اینجا تهش چیه؟ اینم بکنم چیز شعر آدم. من شاید دیگه اینو بست کردنشو نشونتون ندم چون من بلد نیستم. اینم کنترلرشو بکنم اسپید و سرعت نمیشه باشه. میرید مثلا میخواد سیدی فروشی روی سیدی و اینا میاد الان همون روی اینجا کشیده. این برو بزن به پاور، این برو بزن نمیدونم به مادر بورد، از این بوردش کنم توی درشون باز کنم. همتونم خوش سلامت و پر انرژی باشید. اینم کنترلرشه بچه ها، چه خوب زوم میکنه. گفتم یه بار دیگه نشونتون بدم اینجا ببینید چقدر خوب زوم میکنه. الان یکی میگفت من اینو دیدم فهمیدم، میگفت این کوچولوه رو که اینجاست، یعنی فشار بدید به این، بعد اینو بیارید بالا. ببینید خودش هم جا گذاشته، مثلا با این دستتون رو بذارید این وسط، بعد اینو به سمت این طرف فشار میدید به سمت راست و اینو میکشید بیرون. بعد این باتریشو من تا نیده بود. برو بریم. خب رفقا چطورید؟ من این فن رو یه دونشو بستم و گفتم که آقا این دیگه چیه، نمیدونم نوشته اونو به این وصل نکنید، به ریستارت وصل کنید و اصلا نمیدونم چی به چی بود. این میاد اینجا، این مال پاوره که وصل کردم به این که این میخوره به اون پاور اونجا. بعد اون فن قبلی رفقا این
اون چیز پاورش به این وصل میشد. خب من این یکی رو اصلا دیدم، این دیگه چی؟ این که به این نمیخوره، اینو بهش وصل کردم و فنام که دیگه میخوره به این دیگه. قدم جا فن داره، خدای شکرت. بسم الله الرحمن الرحیم. میزارید با ریموتش کنترل باش. قرمزش داداش، قرمز ما میریم برای رنگای خود. رنگ یکش، واو. خب بذارید اسپیدو که بهتون گفتم این ببینید تندتر میچ. خیلی اینو دارم میزنم آروم، تندترش خوبه، خیلی آروم، این تندش. این یکی خاموش میشه، میره برای رنگ بعدی، خاموش روشن میشه. سومیش یعنی ببین الان آبی خاموش میشه میره رنگ بعدی، مثلا قرمز. ببینید دو دیدیم آسینه. او 4 5 6 7 8 اوه. و بچه ها خیلی به خدا هم صداش کمه هم آرجیبیش. حتی بچه ها اینو من بیارم بیرون ببینید هنوز داره کار میکنه. فکر کنم مثلا این بود که من اینو ببندم، ربطی نداشت که اینو من ببندم به اون. این فقط حتی فکر کنم به پاور وصل باشه. ببین سیم پاورش حتی به این به پاور وصل باشه و سیم RGB سیم فن تو این باشه کار میکنه. یعنی اینم نیاز که من ببندم. خب رفقا اینم بگم من اینو اون یکی رو با شما مثلا استارتشو زدم، یعنی وصل کردم با شما، روشن کردم کامپیوتر رو. اینو که وصل کردم با مامانم، یعنی روشن کردم، کل ذوقش اون موقع کردم. واسه همین مثلا توضیح دارم وسط الان میدم که اینا چیه. ولی این حتی فقط به این وصلم باشه خیلی به نظر من هم از صدا هم از نظر RGB بهترین، هم کنترلر داره. هر فنی هم که لیون کامپیوتر پشتیبانیش بهم گفت هر فنی کنترلر داشته باشه از طریق مادربردت میتونی، مادربردت اگه مثلا امکاناتش داشته باشه میتونی خودت کاستومایزش کنی. مثلا با این میتونم 1000 تا کار کنم. حتی با اینم که نشونتون دادم، اینم مثلا مواردی که تو این هست اینم داره، هم اسپیدش هم رنگ عوض کردنش. از نظر من خیلی فن خوبیه، راضیم ازش. دم گرین هم گرم. این دوتام که دیگه توش هستش. خب رفقا اینم بود که آنباکسینگ و تست این فن که من به خدا راضیم ازش. دم خدای شکرت و دم همه گرم. انشالله همه به این به هم خوش و سلامت باشن و عشق کنن تو زندگیشون. الهی کامپیوترمونم